سلام دوستان، به کانال یوتیوب آشپزی با نسرین خوش آمدید. در این ویدیو با طرز تهیه کیک شکلاتی همراه شما هستم. قبل از شروع کار برای اینکه ویدیوهای بعدی من رو از دست ندید، لطفاً روی دکمه سابسکرایب کلیک کنید. اگر حاضر هستید دستور تهیه این کیک خوشمزه رو با هم تماشا می‌کنیم. تهیه شیرینی رو با هم زدن تخم مرغ‌ها و شکر شروع می‌کنیم. وانیل رو اضافه می‌کنیم و به هم زدن ادامه میدیم. شیر با درجه حرارت ولرم رو هم اضافه می‌کنیم. روغن رو اضافه می‌کنیم و به هم زدن ادامه میدیم. پودر کاکائو رو هم به مواد قبلی اضافه می‌کنیم. آرد، بیکینگ پودر و نمک رو که از علک عبور دادیم رو مخلوط می‌کنیم. خمیر کیک حاضر شده رو به قالبی که از قبل چرب کردیم منتقل می‌کنیم. کیک در فر از قبل گرم شده با دمای 180 درجه سانتیگراد به مدت 25 دقیقه حاضر خواهد شد. بعد از پخت اجازه میدیم تا کاملا کیک خنک بشه و به دمای محیط برسه. برای شربت این کیک شیر و پودر کاکائو رو روی شعله قرار میدیم و مخلوط می‌کنیم. لایه خامه این کیک از پودر خام، شیر و پنیر ماسکارپونه تشکیل شده. اگر دوست دارید میتونید به جای پودر خامه از خامه فرم گرفته هم استفاده کنید. ترکیب خامه حاضر شده رو تا زمان سرد شدن کیک در یخچال قرار میدیم. بعد از سرد شدن کیک، حفره‌ای روی سطح اون ایجاد میکنیم. شربت رو روی اون پخش میکنیم. ترکیب خامه هم به همین شکل. برای رویه کیک خامه صبحانه رو به دمای جوش میرسونیم. از روی حرارت برمیداریم و شکلات تلخ رو بهش اضافه میکنیم. وقتی این مخلوط خنک شد و به دمای محیط رسید، سطح کیک رو با اون میپوشونیم. بعد کیک رو برای مدت حداقل 4 ساعت در یخچال قرار میدیم. نوش جان. امیدوارم شما هم این کیک فوق‌العاده رو تهیه کنید و از نتیجه کارتون راضی باشید. اگر این دستور مورد توجه و استفادهتون قرار گرفت، خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید و تجربیاتتون رو از نحوه پخت اون با من و دیگر دوستان به اشتراک بگذارید. همچنین اگر هنوز عضو این کانال نشدید، لطفاً روی دکمه سابسکرایب و زنگ کنار اون کلیک کنید. ممنونم که ویدیو رو تا پایان تماشا کردید.